سلام بلاکیا. امروز اومدیم با یه ویدیو خفن دیگه از راست پارت 2 رید ناوسامان. دیروز رید کردیم، اولش پا قدمتون خوب بود، رفتیم یه لوت مشتی گیرمون اومد، ولی دیدید حالا میبینید میذاریمش که رید کردیم، ولی آدم بی وجود اومد همه مفرمون کرد و وسیله همونو برد. حالا الان میخوایم یه سری چیزای دیگه، یه رید دیگه بریم یا شاید همون ریدو ادامه بدیم. اینو اضافه کنیم به اون ویدیو یا که دوتا ویدیو مختلفش کنیم. چنلمون رو ساب، لایک، شیر کنید و اینکه بریم که داشته باشیم. الان بهت میگم میخوام کجا برم. اول دیوار سنگی دوره بزنیم بهتره به نظر. حالا نه اون طول میکشه. طول نمیکشه هیچ طولی نمیکشه. ما دو تا در بیرون داریم. یه چیزی هوا رو نگاه. چیه داستان؟ رو نگاه. آش خوشگله. چرا اینجوری شده؟ مهدی. حاجی موافقه یه کار کنیم؟ اینجا یه بیس کوچولو با چیزمون بسازیم. بت بزنیم، هر سری که لوت میخوایم بزنیم، بعد از اینجا تلپورت کنیم تو آوتپوست. بزنم بیسو. خواهد شما یه بیسی کوچولو برداشتیم اینجا زدیم که هر سری میخوایم بیایم لوت کنیم دیگه، پذیدنش حتی همینجا باشه. بعد توی این سرور اونایی که قسمت قبلی دیدن رو میدونن، یه چیزی از تلپورت میکنی در جا میری چیزت عملی تو بردار شاد کن دوتایی تا بردار. برای چی گذاشتی تو چی؟ این یکی من بذار بغلت 4 تا تیر باشه. بریم حالا دوباره بزنیم. چوب هم رو زمین دیدیم برمیده. نه آیرون نیاز داریم الان یه آیرون برد. پر آیرون اینجا، هر چی دیدی بزن بزن. تیر ندارم. یکیشون یکی دیگه شون سیشتیر بابا، همه تون همینو میگید. گرگه چقدر گرگ کشی. اونا دارم نمیشه اینا اهلی کرد. حسنم سررفت میام یه دوتا املارس به بیس خودمون میزنم. چقدر کم میره شرده خوری داری. الان که دیگه آیکوال نداریم، اونا رو برای چی نصفشو دوباره چیز کرد؟ آیرون بپذیر دیگه. حالا اگه داریم کفر نعمت نکن. برو کفر دو تا چقدر الان گام پوله بس اول یه ذر فایت میدم نموردن یه خب بگم بری کنم ببینم. داد نزن تو بری کنم ببینم. برو ببینم. برو همین تیچکونیه. برو چو بی ادب. برو ببینم. اصلا ویو گرفتی؟ برو ببینم. ویو نگرفته بودیم ما تا الان. نه الان قبلش گرفته بودم. برو اومد بدو. فورکواریو چشیده؟ بله. نه مگه میتونه؟ چه لاشی بوده. آره دیگه احتمالا زده. نگاه دیواره. بابا دهنی تو گاهیدم. تیسی گذاشته. وله فکر کن سورفور کاره. بابا میزنت طلا. وای این رفت دنبال اون. مطمئنی؟ نداری بیان دنبال ما. مرشل بگی من داد میزنم. برو بیرم دوتام زنم بتا. ای بابا اینا چرا بردن از اینجا اینا؟ ریسایکل رو چرا میبریم؟ خیلی وسیله مهمه. بیا با هم بریم سفر دبی منو با خودت ببر دبی
بیا با هم بریم سفر دبی منو با خودت ببر دبی. ما برگشتیم، سچلامون آماده است، یه چند تا دیگه مونده، گفتیم بهتونم نشون بدیم. آره به بچه‌ها توضیح دادم که چجوری روفو درست کردم. برای اینکه روفم درست کردیم. فقط این بچه‌ها من یه برای رید گفتم با گان معمولی نریم رید که هر کی اومد بزنیم. الان بر نداری یا چیکارش کردم؟ اومدم یه HLMG درست کردم که خیلی هم خفنه و اینجوری تیر میزنه. آره این هست. رید بیس همون هم هست. رید بیس همون هم که هست. درش گذاشتن. نه دیوارش ریخته به خاطر TC دیوارش. خب میبینه الان سریع ترمیم بشه. همونیه که هست بابا. اینجوری نبود اینجا. این گاراژ دور بود گذاشتن براش. نه مانی همین بود فکر کنم. گاراژ دور بود. از من میرم ویدیو قبلی رو برات میارم. خب احتمالاً یارو برای خودش که اومده ترمیم مرمیم کرده الان توش کار لوت کرده. نکرده مگه بود که در سقف میذاشت. ما احتمالاً اشتباه میکنیم، گاراژ دور نبوده. من یادم گاراژ دور. این دمیج هم داده بودیم نیست. لبش وایسا میگم بهت. نه این گوشه هاست. میپرم پایین ها. نه نپری هم که نکنم. اگه یه دونه از زدی دمش خوردی پایین تر نبونده دمش نمیخواد. دیدم توش بودو بابا بعد گذاشتیم گفته به زمین بالا احتمالا از دستت افتاده بیرون. تقصیر توه مانی. گاوره تقصیر توه. درش هم که ریخت. نه ایناش برگشت هم اینجاست یعنی؟ آره دیگه. لوتا چرا باید شد؟ چی نداره مانی. پایین وایسا این چرا باید شده؟ این چرا باید شده؟ جنازه‌شو بزن کیفش بیفته. درش که میکنه به در اصلی هیچ. نه به در اصلی نمیخوره. در اصلیش اینجا نی. در اصلیش اینجا نی. بیا من دره میزنم برات ولی لوتامون گاره خودش. برو کنار بابا. دمج میریم الان بالا با سچن دیواره‌ای که بهش گیر کرده رو میزنیم. بابا چرا؟ ستاره مگه همیشه نمیندازی؟ برو خونه بیا سری بابا. وای بله ایوه دهن من سایگی. نه این باگ خورده اومده پایین الان. نبردمونو برداشتم اومده. مطمئن این در رو میخوره در ایران اگه میخوره در ایران نزن. با 6 تا سچل اینقدر شده؟ حتی من میگم دره اون وره؟ حالا دیگه دره اصلیشه دیگه. ای بوی حالا هیچ موقع از اون سوراخه نمیرفت تو با نزنیم میاره؟ نه دیگه اینا دیگه خواه در بیرون در اون پایینه ها. نه دیگه خب این خب دیگه اینه دیگه بیرونه دیگه. ضرر کردم بد ضرر کردم. زدی سجل گذاشتیم گانا کو؟ گانا این منه اونی که چست. وا بابا یه گان اضاف گذاشتم من. میترسم من والا. درش یه دونه میرم یا آقا بچه دره شوبی آب کرد شدن نمیرزه. واه دو تا دیگه من نمیرم. برو
توش لود بشه حاجی. اسبالی سخته. جفتش نداری. بیا بیرون بنداز. بابا چرا از این دور میکشه؟ میمیره. چجوری میمیریم آخه؟ وای 73 ثانیه‌اش مونده. اب خونت بیا. نه اینجا هست. نه. بیا جون مادر. چرا جون؟ گانم نداری. رفتیم رید کردیم هیچی نبود. خودم به امید تو و به امید خلق روزگار بنازم. بابا همینو میخواستیم. یه بیس چیزی. آره. لاکه با تیر شاتگان بزنش. تیر نداریم چرا تیر داریم ریلود کن. در بذارم اینجا یه دونه در بذارم. آرمیتایی اومد. اون دری کست خودونی که درست کردی. بزن بهارش هوایی شوهر داره. جدی؟ تو برنامه معلوم شده؟ نه وقتی که از برنامه اومده دیگه یه آره عکسش رو شوهرش برگردونده. مادرش رو گاییدم. بی‌ناموسه. وای! ریولور من پیدا کردم. داداش بهتره دیگه. درشید. چی شد کنم چرا ریلود نمی‌کنه؟ این چی؟ پاراشوره. وای چقدر گان چقدر MP5 وای بنازم 16 تا چوب چند داشتیم نیما بود خونه همه چقدر این سری رید ناب سامان وای یه لیزر دیدم رو زمین اشتباه دارم میرم این بریم هر چقدر این سری رید ناب سامان کیری بود این جبرانش کرد خب بچه ها ما یه رید خفن زدیم قرار بود اسم ویدیو رید نابسامان باشه ولی انقدر که مانی گفت اون رید چوبی و بیس چوبی رو بزنیم زدیم و هرچی که باخت دادیم به دست شد سری پیش هم همین شد از وسیله‌های یارو که اومده بود ریدمون کنه وسیله‌های خوبی برداشتیم مخلصتونم لایک و ساب و کامنت یادتون نشه یا تاقان زدم آره آقا 3 ساعت ریکوردیم به خاطر شما که بتونیم یه رید کنیم سولفور زدیم فلان کردیم خب چنل‌های ببخشید پیجای اینستاگراممون زیر ویدیو میذاریم این فکر کنم بشه اولین ویدیومون جفتشون با هم تلفیق بشن ادیتشو میزنیم براتون میذاریم مخلصتونم پیش بلک هودزیا بمونید همیشه یه بلک هودزی باش